دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. دهه 40 هجری شمسی. بی توجه به هیاهوی حیاتی که 10 تا خانواده با هم تو اون زندگی می‌کردیم، از اون مطبخ مشترک بیرون اومدم و وارد اتاقک خودمون شدم. سفره رو روی زمین پهن کردم و گفتم: بیا آقا، بیا که برات قیمه پختم. دست دور گردنم انداخت و بوسه محکمی به گونم زد و گفت: قربون خودت و دست و پنجت بشم. بوی غذا تا سر کوچه میاد به مولا. به عباس گفتم: این بوی غذای مهجبین منه. قند تو دلم آب شد. درسته گاهی تلخی میکرد، اما بلد بود چطور دل کوچیکمو به دست بیاره. واسه همینم بود که من این مردو میپرستیدم و اینطور دیوانه‌وار عاشقش بودم. نهار که تموم شد، تو استکانای کمرباریک چای خوش رنگی ریختم و خودمو کشیدم سمتش. همونطور که چایی میخورد، دستشو انداخت دور شونم و بغلم کرد. وزیر گوشم زمزمه کرد: عاشقتم. اصلا هر بار که میبینمه دست و دلم میلرزه. درست این بار اولی که دیدمت. اینا رو گفت و دستگرد از توی جیب کتش که کنارش بود جعبه‌ای در آورد. خم شد و بوسه‌ای به زیر چونم زد و دست روی چشمام گذاشت و با صدایی که پر از هیجان بود گفت: اگه گفتی چی برات خریدم مهجبین. با شوق دست روی دستش گذاشتم و گفتم: چی خریدی؟ بردار دستتو. دستشو برداشت. بوسه‌ای به گونم زد و زنجیر طلایی رنگی رو گرفت جلوی صورتم. با دیدن گردنبند طلایی که جلوم بود لبخندی به پهنای صورت زدم و گفتم: برای منه. خواست جوابمو بده که یه دفعه در اتاق به ضرب باز شد و 2 مرد قوی هیکل وارد اتاق شدن. جیغی از ترس کشیدم و خودمو تو بغلش انداختم. اون 2 مرد بدون توجه به جیغ زدنای مداوم من زیر بازوشو گرفتن و کشون از اتاق بیرون بردن. 4 دست و پا دنبالشون رفتم. خودمو روی زمین میکشیدم و جیغ میزدم و التماس میکردم رهاش کنن. کجا میبریدش؟ تو رو خدا صبر کنید. کل همسایه ها ریخته بودن وسط حیاط، اما کسی جرئت نمیکرد جلو بیاد. شوهرم، کسی که عاشقانه دوستش داشتم و مرد زندگیم بود، ناله میکرد و ازم کمک میخواست. اما من نه جونی برای بلند شدن از سر جام داشتم، نه توان مقابله با اون 2 مرد. به کمک دیوار از جا بلند شدم و حقیق کنان دنبالشون راه افتادم. رو سریم از سرم افتاده بود و موهای بلندم پریشون رها شده بود. دوست نداشت نامحرم چشمش به موهای من بیفته. میگفت قشنگیات فقط مال منه. با همون حال خرابم اول رو سریمو کشیدم روی موهام و بعد به سختی جلو رفتم. تو رو خدا، شما کی هستید؟ ولش کنید. تو رو خدا یکی کمک کنه. آقا عباس، شما یه کاری بکنید. آقا محسن، فرنگیز خانم. اما بیفایده بود. تو اون محله درب و داغون اونقدر هر روز دعوا و درگیری بود که کسی دلش به حال ما نمیسوخت و خودشو به دردسر نمینداخت. جلو دویدم و مچ دست یکی از مردا رو گرفتم، بلکه دلش به حالم بسوزه و رهاش کنه. مرد اما با بیرحمی لگدی بهم زد که باعث شد پرشم وسط حیاط و چونم زخمی بشه. سرم گیج میرفت و صدای فریادش که داشت اسممو صدا میزد و ازم کمک میخواست آتیش به جونم مینداخت. اونو که از حیاط بردم بیرون، مردی وارد حیاط شد. مردی که کابوس تک تک روزا و شبهام بود. اونقدری ابهت داشت که با ورودش به حیاط صدای همهمه زن و مردای همسایه قطع بشه. جلوم زانو زد و دستی به چونه زخمیم کشید و با لحن پرتمسخری گفت: آخ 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 آخ، ببین چی به سرش اومده. فشاری به چونم آورد و مجبورم کرد سرمو بالا بگیرم. خیره شد تو چشمایی که روزی عاشقش شده بود و با خشم زمزمه کرد: از دست من فرار میکنی؟ از هجله من در میری و اسممو میندازی سر زبون پیر و جوون؟ من یه بلایی سر تو میارم که مردن تو آرزو کنی مهجبین. اینو گفت و فشاری به چونه زخمیم آورد و با فشار هلم داد عقب. بعدم بلند شد ایستاد و چند ثانیه خیره شد به دختری که روزی مهجبینم صداش میکرد، اما اون لحظه حاضر بود جونشو بگیره و وسط همون حیاط چالش کنه. بعدم توفی سمتم پرتاب کرد و با نفرت گفت: لیاقت نداشتی. لیاقت اون خونه زندگی که برات فراهم کرده بودم و نداشتی. و چشماشو ریز کرد و با لذت ادامه داد: دوست داری بدونی کی تو اون خونه جاتو گرفته؟ نه، دوست نداشتم. من نه این مرد رو دوست داشتم، نه دلم میخواست بدونم کی جای من تو قصرش زندگی میکنه. من دلم به همون اتاقک کوچیکم خوش بود. به لبخند مردی که عاشق بوی تنش بودم. من نه نوکر و کلفت میخواستم، نه مردی که سر تا پامو طلا بگیره. من عاشق این بودم
که خودم واسه شوهرم غذا بپزم و با عشق کنارش بشینم و با دیدن یه زنجیر طلای نازک قد دنیا کیف کنم. مرد اما با لذت چشمکی زد و گفت: خواهرت مهسا هرچند به قشنگی و ظرافت تو نیست، اما خب یه جوری با هم کنار میای. بعدم اشاره‌ای به آدماش کرد و با قساوت گفت: ببرینش تو ماشین. تقلا کرد جوری از خجالتش در بیاید که نفسش بند بیاد. دلتونم به حال اون چشمای معصومش نسوزه که این دختر خود شیطانه. جونی برای تقلا کردن نداشتم. شنیدن حقیقت اونقدر برام سنگین بود که نفسم به شماره افتاده بود. مهسا خواهر کوچیکم قرار بود تو چنگ این دیو اسیر باشه و من کاری از دستم ساخته نبود. یکی از مردا زیر بازومو گرفت و تن بیجونمو به سمت کوچه کشون. وارد کوچه که شدیم گوش تیز کردم بلکه از صدای ناله بفهمم شوهرمو تو کدوم ماشین بردن. اما نبود. نه صداش می اومد نه جز ماشینی که قرار بود منو سوارش کنن ماشین دیگه ای اونجا بود. توی حرکت ناگهانی بازومو از دست آدمش کشیدم و به سمت مرد دویدم. جلوی پاش خودم رو روی زمین انداختم و با التماس گفتم: هر کاری بگی میکنم، هر جایی بگی میام. فقط تو رو هر کی میپرستی بذار اون بره. تو رو جون هر کی دوست دارید بذارید بره. اون که گناهی نداره. خطای اصلی و من کردم. تاوانش رو هم از من بگیر. خندید. صدای خندش اما انگار دلهرمو بیشتر کرد. سرخوش سوار ماشین شد و رو به مردی که پشت سرم بود گفت: کمک کن سوار شه. با گریه و زاری سوار شدم. اما جیگرم کباب بود. فکر این که چه بلایی سر مردم اومده داشت منو به مرز جنون میرسون. ماشین از کوچه پس کوچه های تنگ و باریک گذشت و وارد جاده اصلی شد. حدسم درست بود. داشت منو به خونه برمیگردون. تو خودم جمع شدم و سرمو به شیشه ماشین تکیه دادم و ذهنم پرواز کرد به نزدیک به 2 سال پیش. به روزای آرومی که نمیدونستم قراره با اومدن اون مرد دوچار چه بحران و تلاطم و طوفانی بشه. به اولین روزای 14 سالگیم، به سال 1338. با صدای فریاد ننه چشم باز کردم. کش و قوسی به بدنم دادم و از اتاق بیرون اومدم. ننه که لب حوضچه نشسته بود و داشت لباس می‌شست، منو که دید سری به حالت افسوس تکون داد و گفت: همه دختر دارن، منم دلم خوشه. 2 تا دختر دارم تو این خراب شده. دخترای مردم نمیذارن ننشون دست به سیاه و سفید بزنه. اما من حتی باید لباسای شما رو هم خودم بشورم. خیر ندیده. مگه برای درس خوندن 3 ماه تابستون پدر ما رو در نیوردی؟ اون وقت الان کپه مرگ تو گذاشتی واسه چی؟ اون مهسای ذلیل مرده رو هم بیدار کن، جفتتون با هم برید. والا دخترای مردم تو این سن و سال کمک خرج خونن. همین دختر مونس خانم از امارت اربابی گفتن کارگر میخوان، دختر درس و بوسیده کنار گذاشته تا بره کار کنه کمک خرج ننه آقاش بشه. منتها دخترای من چی؟ تابستونا تا لنگ ظهر خواب، زمستونا هم سرشون تو درس و کتاب. ده برو اون مهسای ورپریده رو بیدار کن دیگه. انگار خواب مرگی که از این همه سر و صدا بیدار نمیشه. بعدم غرغر کنان زیر لب ادامه داد: الحق که ننم راست میگفت که دختر آینه دق ننه باباست. نه یه خواستگار درست درمون دارن که شوهر کنن شرشون از سرمون کم شه، نمیتونن کمک خرج خونه بشن که دلمون گرم شه. ده چرا ایستادی منو نگاه میکنی مهجبین؟ برو دیگه. چشمی گفتم و برگشتم تو اتاق. ساعت نزدیک به 7 صبح بود و اگه عجله نمی کردیم حسابی دیر می شد. به سختی مهسا رو بیدار کردم و ناشتا خورده نخورده برای فرار از دست غرغرای ننه هر دو سری راهی شدیم. روستای ما یکی از بزرگترین روستاهای اون منطقه بود. نزدیک بودنش به مرکز استان و همشهری بودنش با استاندار باعث شده بود روستای ما حسابی رونق بگیره. مدرسه جدیدی که واسه ما ساخته بودن درست لب جاده اصلی بود. از خونه تا مدرسه تقریباً 1 رو بیراه بود و من و مهسا اونقدر دیر از خونه بیرون می‌زدیم که کل اون 1 رو در حال دویدن بودیم. کتابامو صف بغل گرفته بودم تا نیفته و مدام به جون مهسا غر می‌زدم که سریعتر. دیر شد. در حال دویدن بودیم که صدای موتور ماشینی که از اون سمت به گوشمون رسید باعث شد هر دو سرعتمون رو کم کنیم. نفس زنان خیره شدم به ماشین سیاه رنگ و عیونی که به عمرم نظیرش رو ندیده بودم. ماشین نزدیک ما توقف کرد و شیشه پایین رفت و چشمم به مرد میانسالی افتاد. عینکش رو از چشمش برداشت و با دقت نگام کرد. اما نگاهش حس بدی بهم داد. کمی خودم رو عقب کشیدم و زیر لب گفتم: بیا بریم مهسا، دیرمون شد. که یهو مرد از ماشین پیاده شد. با احترام سری برای ما تکون داد و گفت: ببخشید خانمای جوان، مزاحم شما هم شدم.
انگار خیلی عجله دارید. مهسا که سنش کمتر بود و به قول ننه عقل تو سرش نبود، رو گفت آره مزاحممون شدید چون مدرسمون دیر شده. مرد خندید و گفت من معذرت میخوام. یه آدرس از شما میخواستم فقط. اگه آدرس رو بدید راننده من شما رو به مقصد میرسونه. من دنبال خونه علی آقام. چشمامو ریز کردم و گفتم کدوم علی؟ فامیل آقا جونو که گفت با تعجب گفتم شما با آقا جون من چی کار دارید؟ با تعجب نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت پس تو مهجبینی؟ ماشاءالله چقدر بزرگ شدی. تعجب کردم. من اصلا این مرد رو نمیشناختم. مهسا منو عقب کشید و اشاره‌ای به کوچمون کرد و گفت همین کوچه رو برید تا اولین کوچه سمت چپ، انتهای کوچه یه در چوبی قهوه‌ای رنگه. بعدم فشاری به دست من آورد و خیلی زود ازشون دور شدیم. وقتی حسابی ازشون فاصله گرفتیم مهسا با تعجب گفت این مرد کی بود آبجی؟ با آقا جون ما که به نون شب محتاجه نمیاد همچین رفیقایی داشته باشه. ماشینشو دیدی؟ شرط میبندم کلی پولشه. شونه‌ای بالا انداختم و گفتم چه میدونم کیه؟ اما هر کیه حتی اسم منم میدونست. اما من که تا حالا ندیدمش. اون روز سر کلاس درس تمام فکرم پی مردی بود که دنبال خونه آقا جون بود و هیچی از درس نمیفهمیدم و تو ذهنم رویا میبافتم. با خودم گفتم حتما این مرد اومده تا ما رو از فقر و فلاکت نجات بده. آقا جونم وضع مالی خوبی نداشت. ننه میگفت پول آقا جونت برکت نداره. 2 تومن میذاره کف دستم، شب نشده همش خرج این ور اون ور شده. آقا جونم ما میگفت برید خدا رو شکر کنید که یه سقف بالای سر دارید و یه نون واسه خوردن و یه تن سالم. باقیش دیگه مهم نیست. ما هم دلمون به همین حرفا خوش بود و سعی میکردیم قانع باشیم. من مهجبینم. تو پاییز سال 1324 به دنیا اومدم. برادر بزرگم بهروز بچه اول خانواده است و 5 سالی از من بزرگتر. ننه اما بعد از اون هرچی آبستن میشد یا بچهش میافتاد یا مرده به دنیا میومد. تا اینکه بالاخره با 1000 نذر و نیاز من به دنیا اومدم. ننه میگفت زودتر از موعد به دنیا اومدی. واسه همینم حتی رخت و لباس نداشتم تنت کنم. بعد من اما ننه تون صاحب بچه میشد. من هنوز 2 ساله نشده بودم که برزو به دنیا اومد و درست سر سال ننه مهسا رو به دنیا آورد. بعد از مهسا ننه میگفت یه بچه نمیخوام. میگفت خرج همینا رو هم بتونیم بدیم خدا رو شکر میکنیم. اما 5 سال بعد از تولد مهسا وقتی بهروز 13 ساله و من 8 ساله بودم برادر کوچیکترم بهرام به دنیا اومد. ننه مدام هرس میخورد که چطور خرج این همه بچه رو بدیم. آقا جون اما کپکش خروس میخون. میگفت به سر 100 تاشم کمه. اینا بزرگ میشن و فردا روز میشن کمک خرج ما. دختر نیستن که بشن بار روی دوش. و این حرفا رو جلوی ما میزد و اصلا براش مهم نبود که حرفاش چه دلی از ما میشکنه. اون روز وقتی همراه مهسا از مدرسه برگشتیم خونه، به محض اینکه وارد حیاط شدیم، چشمم به چند گونی افتاد که گوشه ی حیاط روی هم تلمبار شده بودن. سلامی به ننه کردم و با کنجکاوی گفتم اینا چیه ننه؟ ننه همونطور که رختار رو روی بند پهن میکرد با شوق گفت بخت به همون رو کرده مهجبین. دوره بدبختی و نداری تموم شده. سرکی به گونیا کشیدم. برنج و حبوبات بود و یه مقدارم گوشت و مرغ. ابروی بالا انداختم و گفتم اینا رو کی آورده؟ ننه دستشو با گوشه دامنش وا کرد و گفت اینا رو همای سعادت آورده. این ننه قربون اون 2 چشم شفافت بشه. از بس قشنگی دل از جوون مردم بردی. بعدم اومد و طرف صورتم و محکم بوسید. مهسا با تعجب گفت ننه چرا درست حرف نمیزنی؟ این یارو کی بود؟ صبح آدرس اینجا رو از ما پرسید. ننه انگار تو آسمونا سیر میکرد. با هیجان گفت پرنده خوشبختی بود. همای سعادت بود ننه. کسی که قراره کل آرزوهای ما رو برآورده کنه. اسمش حاج مظفره. رفیق قدیمی آقات. البته رفیق یه نمیشه گفت. چند سال قبل وقتی مهجبین تازه 2-3 سالش بود، این حاج مظفر برای خرید و فروش چند قواره زمین اومده بود روستا. اون موقع سر فروش زمین با چند تا از محلی‌ها دعواش میشه. از شانس خوش ما آقاتون حین دعوا میرسه و این حاج مظفر رو از چنگ اون آدما نجات میده. بعد از اونم کلی کمکش کرد تا بتونه زمینو با قیمت خوب بفروشه. آقا در راه خدا این کارو کرد. اون موقع‌ها حاج مظفر تازه آقاش فوت شده بود و میخواست با ثروتی که ازش به جا مونده چند تا تیکه زمین خرید و فروش کنه.
حالا بعد 10 سال هوس کرده هم سری به چند زمینی که اینجا خریده بزنه، هم از آقاتون که جونش و مالش رو بهش مدیون بوده تشکر کنه. اما از شانس و اقبال خوش ما تو رو تو مسیر میبینه و از آقات خواستگاریت میکنه. آخ مهجبین، اگه بدونی که این مرد چه ثروت و چه برو بیایی داره، دهنت باز میمونه. آقا تعریف میکرد که یه خونه داره به چه بزرگی. میگفت شاید 1000 متر باشه. اونم کجا؟ تهرون. در حالی که من ساکت بودم، مهسا پرید وسط حرف ننه و گفت مهجبینو واسه که خواستگاری کرده ننه؟ واسه پسرش. ننه رو ترش کرد. تو فضولی مگه؟ 1000 بار گفتم تو کاری که بهت مربوط نیست دخالت نکن. یالا برو بساط نهار رو حاضر کن، من با خواهرت کار دارم. مهسا غرغر کنم به سمت مطبخ رفت. ننه هم بازوی منو گرفت و کشوندم سمت ایوون و گفت بخت به همون رو کرده ننه. جواب مثبت که بدی یا زندگی همه از این رو به اون رو میشه. قول داده یه کار خوب واسه بهروز دست و پا کنه و هوای اون دوتا داداشت رو هم داشته باشه. آقا تو هم از این زندگی نکبتبار نجات بده. حتی گفته اگه بخوایم ما رو میبره تهرون تا دیگه نخوایم تو این روستای به درد نخور زندگی کنیم. با تعجب گفتم منو واسه خودش خواستگاری کرده ننه؟ ننه سری گفت مگه خودش چشه؟ ماشاءالله هر کی ببینتش میگه پره پره 40 ساله باشه. با اعتراض گفتم اما اونی که من دیدم حداقل 60 سالش بود ننه. بچه گول میزنی؟ ننه با حرص گفت چی کار به سن و سالش داری؟ مهم اینه که پول داره و تو شهر زندگی میکنه. نصف تهرون مال خودشه. خدم و حشم داره. چند تا ماشین داره. حتی با خانه اینجا هم رفیقه. لبتر کنه بهترین دختر ده و خان 2 دستی تقدیمش میکنه. حتی راحت دختر خودش رو هم بهش میده. اما این مرد تو رو خواسته. بخت به همون رو کرده مهجبین. این مرد زن و 2 پسرشو چند سال قبل تو تصادف از دست داده. تنهاست. نه مادری داره که خون به جیگرت کنه، نه خواهری که بخواد زهر چشم ازت بگیره. خودت میشی خانوم خونش. دیگه چی میخوای؟ اصلا همون تهرون برو مدرسه درس بخون. حاج مظفر که حرفی نداره. هر چی بخوای در اختیارت میذاره. سر تا پاتو طلا میگیره. از یادآوری چهره اون مرد لرز افتاد به جونم. مردک حتی از آقا جونم هم سنش بالاتر بود. نگاهی با آذوقه یه گوشه ی حیاط انداختم و با بغض گفتم چی از من میخوای ننه؟ برم زن یکی بشم که بالای 10 سال از آقا جونم بزرگتره؟ ننه با ملایمت گفت تو درست میگی، سنش بالاست، ولی ببین چه خوبیایی داره. طرف میتونه با پولش کل دهو بخره و آزاد کنه. تا امروز به زن سابقش وفادار بوده و نخواسته زن بگیره. اما وقتی تو رو دیده انگار دل و دین از دست داده. عاشقت شده مهجبین. جوری که هرچی بخوای شده از قله قاف واسط فراهم میکنه و در اختیارت میذاره. اصلا یه طوری اسمتو میبرد چشماش برق میزد که همونجا خیالم راحت شد دخترم قرار رنگ خوشبختی رو ببینه. خدا رو چه دیدی؟ صدقه سر تو شاید ما هم به نون و نوایی رسیدیم. اون بهروز بیچاره هم به جای جون کندن سر زمین این و اون واسه خودش کسی شد. دلت واسه ما نمیسوزه، واسه اون بدبخت بسوزه که صورتش آفتاب سوخته شده و دستاش تو این سن پینه بسته. دستمو از دست ننه کشیدم و عقب رفتم. الحق که خیلی خوب ثابت کرده بود دختراش واسش هیچ ارزشی ندارن. البته اون موقع اکثر خانواده ها همینطور بودن. ننه به بهای بدبخت کردن من میخواست خودشون به نون و نوایی برسن. با بغض گفتم زنش نمیشم ننه. زن مردی که نزدیک به 50 سال ازم بزرگتره نمیشم. اینو گفتم و دویدم سمت اتاق، اما کل تنم میلرزید. اصلا منو چه به شوهر کردن؟ من سرم گرم درس و کتابم بود. درست دخترای همسن و سال من اغلب توی ده ازدواج کرده بودن و باقی هم در حسرت شوهر بودن. اما من اینجوری نبودم. اون روز سر نهار آقا جون حسابی کپکش خروس میخون. همین که منو گوشه سفره دید دستاشو به هم کشید و گفت چی بهت گفتم زن؟ یادت این دختر خدا بعد از 5 سال درد و رنج بهمون داد؟ سر تولدش یادت چی بهت گفتم؟ گفتم این دختر حتما قرار سرنوشت ما رو عوض کنه. وگرنه که عالم و آدم میگفتن این بچت هم نمیمونه. ننه بی توجه به حرفی که من بهش زده بودم بلند خندید و گفت الهی قربونش بشم. آقا مظفر میگفت از همون موقعی که این دختر بچه بود و اسمشو شنیده بود محبتش افتاده بود به دلش. کار خدا رو ببین علی. بهروز با کنجکاوی پیگیر اوضاع شد. اما وقتی فهمید من یه خواستگار سن و سالدار دارم اولش رو ترش کرد و گفت
مگه این دختر رو دستتون مونده که میخواید اینجوری ردش کنید بره؟ ننه سری پرید وسط حرفش رو گفت چطور ردش کردیم؟ میدونی حاج مظفر چقدر ثروت داره؟ تازه قول داده دست تو رو هم بند کنه. گفت من نه پسری دارم نه برادری. بهروز میشه دست راست خودم تو کارم. برزو هم که اونقدر درس خوندن و دوست داره رو گفت میفرسته همون تهرون مدرسه. میگفت ثبت نامش میکنم تو مدرسه‌ای که شاهزاده ها درس میخونن. فکرشو بکن. تازه خودش هم نشین شاه و درباره. لطف خدا رو ببین. مهسا با دلسوزی به منی که اشک گل صورتمو خیس کرده بود نگاه کرد. شاید تنها کسی که تو اون جمع دلش برای من سوخته بود آبجی مهسام بود. دست روی دست سردم گذاشت و آروم زیر گوشم سمسمه کرد. گریه نکن آبجی. طوری نشده که. بهروز که توجهش به گریه من جلب شده بود با تعجب گفت چرا گریه میکنی؟ ننه نذاش کلمه حرف بزنم. ظرف غذا رو کشید جلوی بهروز و گفت دختر دیگه ناز داره. حالا انشالله خدا بخواد و خودت یه کاروبار خوب پیدا کنی، یه دختر خوشگل شهری واسط میگیریم، اون وقت میبینی این دخترها چقدر ناز دارن. سرمو پایین انداختم و زمزمه کردم من زنش نمیشم. آقا جون با عصبانیت گفت چی گفتی؟ نشنفتم. آب دهنمو به سختی قورت دادم و بی توجه به مهسایی که سعی میکرد ساکتم کنه کمی صدامو بالاتر بردم و گفتم زنش نمیشم آقا جون. زن مردی که سنش از شما هم بالاتره نمیشم. حرفم تموم نشده بود که آقا جون به عادت همیشه که عصبانی میشد دست کرد و اولین چیزی که تو سفره بود و برداشت و پرت کرد سمتم. جیغی کشیدم و دستم و حفاظ صورتم کردم. لیوان مسی محکم به دستم خورد و من از درد ناله ضعیفی کردم و تو بغل مهسا پناه گرفتم. آقا جون لگدی به سفره انداخت و با صدای بلندی گفت تو غلط میکنی زنش نشی. مگه دست توه؟ مگه بی سر و صاحبی که سر خود تصمیم میگیری؟ من میگم باید زنشی، تو هم میگی چشم. جز این حرفی از دهنه در بیاد وسط این حیاط چالت میکنم تا عبرت بقیه شی. این کارو میکرد. این مرد اونقدری قسی القلب بود که شک نداشتم تهدیدش رو اجرا میکرد. ننه میونه رو گرفت و تشری به من زد. زبون به دهن بگیر دختر. ندیده و نشناخته چطور میگی زنش نمیشم؟ علی آقا تصدقت. شما هم اعصاب خودتو به هم نریز. بچه هست نادونه نفهمیده چی گفته. من درستش میکنم. تو رو خدا دست رو این دختر بلند نکنی یا نشیده آقا مظفر چی گفت؟ گفت من بعد خوش ندارم اخمی به صورت محجبین بشینه. ننه اینا رو گفت و نزدیکتر شد و پیراهن آقا جون رو گرفت و کشیدش سمت حیاط و با صدای آرومی گفت شهرا ننداز مرد. این دختر رو سر لج ننداز. اگه خدای نکرده حریفش نشیم تکلیف اون پولی که بردی دادی دست طلبکارت چی میشه؟ بذار من با زبون خوش رامش میکنم. ننه که همراه آقا جون رفت برزو با قصه گفت چرا زنش نمیشی محجبی؟ اگه زنش بشی هم بهروز میره سر کار هم من میرم مدرسه. هم آقا جون از این فلاکت نجات پیدا میکنه. هم خودت یه زندگی عالی داری. با گریه نگاش کردم و گفتم پس من چی؟ من این وسط چی میشم؟ مرد از آقا جونم سنش بالاتره. من برم زن همچین مردی بشم؟ بهروز از اون سر سفره نیشخندی زد و گفت سن بالا که خوب آبجی. 4 روز دیگه میفته میمیره. تو میمونی و ثروت کلونش. اگه یه بچه قبل مرگش بیاری که نور علا نوره. والا که قد نمیدونی. آهی کشیدم و از جا بلند شدم. دلم بد جور گرفته بود. هیچ کسی اون وسط به من فکر نمی‌کرد. به محجبین 14 ساله‌ای که حقش یه زندگی عادی بود. اون روز و روزای بعدش ننه مدام زیر گوشم میخوند و از خوبیای مظفر میگفت. از ثروت زیادش، از تنها بودنش و عشقش به من. عشقی که نمیدونستم چطور در عرض چند ثانیه شکل گرفته. ننه میگفت این مرد سالهای زیادیه که تنهاست و الان که دل داده به دل تو اگه باهاش کنار بیای دنیا رو به پات میریزه. اونقدر تو رو غرق پول میکنه که یادت میره سن و سالشو. میگفت این وسط نباید فقط به خودت فکر کنی. باید به فکر ما هم باشی. میگفت ببین صدقه سر یه خواستگاری چقدر وضع زندگی ما عوض شده. حالا فکر کن زنش بشی. غیرتش که قبول نمیکنه خانواده زنش تو همچین بیغوله‌ای زندگی کنن. حتما ما رو هم با خودش میبره تهرون و دیگه آقات مجبور نیست تو این سن و سال بره سر زمین و بیل و کلنگ بزنه. یادم 3-4 روزی بعد از اون ماجرا بود و نه نتونسته بود منو قانع کنه، نه من تونسته بودم کاری کنم که دست از سرم بردارن. اون روز داشتم حیاطو جارو میزدم که در خونه رو زدن و
صدای یالایی به گوشم رسید. کنجکاو سر بلند کردم و با دیدن خانم مباشرش هرزده جارو رو پرت کردم گوشه ی حیاط و دویدم سمت مطبخ. ننه داشت قرمه درست میکرد. ننه که منو با اون حال دید با تعجب گفت: چی شده؟ چرا نفس میزنی و رنگ برو نداری؟ اشاره‌ای به حیاط کردم و گفتم: خان اینجاست ننه، با مباشرش اومده. ننه سیلی به صورتش کوبید و گفت: خدا مرگم بده، چرا زودتر نگفتی؟ ای وای، بدو یه چیزی حاضر کن واسه پذیرایی. منم یکی رو بفرستم پی آقات. ننه گره چادری که دورش بسته بود و باز کرد و کمی خودشو مرتب کرد و از مطبخ زد بیرون و پشت بندش صدای سلام و تعارفش خیلی زود به گوشم رسید و واقعا واسم سوال بود که خان چرا باید بیاد خونه ما؟ اونم خان مغروری عین باقر خان که اگرم با کسی کار داشت ته لطفش این بود که خبر بفرسته تا اون شخص به دیدارش بره. از بس ننه هول کرده بود منم دست باچه شده بودم. دور سر خودم میچرخیدم و به یه سینی و استکان آب رومندی بودم تا واسه شون چای ببرم. هنوز چای رو نریخته بودم که ننه با رنگ و روی پریده اومد تو مطبخ. منو که تو اون حالت دید سیلی به صورتش کوبید و گفت: خدا مرگم بده، تو هنوز هیچ کاری نکردی؟ یالا برو تو نشیمن. خان میخواد با تو حرف بزنه. خودم چای میریزم میارم. با تعجب گفتم: با من؟ خان با من چی کار داره؟ ننه بازومو گرفت و منو به سمت در کشوند و گفت: من چه میدونم؟ اگه بنا بود به من بگی که تو رو صدا نمیزد. ده برو خانو معطل نکن. با پاهایی لرزون به سمت نشیمن رفتم. همش داشتم فکر میکردم چی کار کردم که خان منو خواسته. در نشیمنو که باز کردم چشمم به خانم مباشرش افتاد. خان حدوداً 60 خورده سال سن داشت و به مباشرش هم میومد هم سن و سالای خودش باشه. ثروتش اونقدر زیاد بود که میشد گفت بخش اعظمی از زمینای ده واسه اون بود و رعیت بیچاره روی اون زمینا کار میکردن. 2 پسر و 3 دختر داشت. پسر بزرگ زن گرفته بود و برای زندگی رفته بود شهر. شنیده بودم زنش بچهش نمیشه و خان اصرار داره زن دوم بگیره. پسر دومی مجرد بود و 2 دخترش هم ازدواج کرده بودن و دختر سومش هم که از زن دومش بود هنوز بچه سال بود و دختر خونه. با خودم گفتم حتمی اومده خواستگاری من واسه پسر دومش و با فکر کردم به این موضوع قند تو دلم آب شد. کیومرث جوون کجا و حاج مظفری که جای پدرش بود کجا؟ البته که هر دختری توی اونده آرزوی قلبیش این بود که عروس خان بشه. منم از این قاعده مستثنا نبودم. گوشه نشیمن نشستم و آهسته سلام کردم و سرمو انداختم پایین. سنگینی نگاه خان رو روی خودم حس کردم که گفت: شنیدم خواستگار داری. لرز افتاد به جونم. با خودم گفتم تموم شد مهجبین. اومده تو رو واسه کیومرث خان خواستگاری کنه. واسه همین از چند و چون خواستگارت سوال میکنه. آروم بله‌ای گفتم که باقر خان همونطور که تسبیح مینداخت و زیر لب ذکر میگفت با جدیت گفت: مراسم عقد تو خونه من میگیریم. نمیخوام جلوی رفیق قدیمیم سرشکسته بشم. هرچی لازمه خودم تهیه میکنم. میسپرم نعیم زنم بیاد و هر کم و کسری که بود خودش شخصا برطرف کنه. با تعجب سرمو بالا گرفتم. چی فکر میکردم و چی شد؟ نگفتم به خان به مراتب سخت‌تر از نگفتم به ننه و آقام بود. مگه میشد جلوی خان دهن باز کنم و یه کاره بگم زن رفیقت نمیشم؟ خان که سکوت منو به نشونه رضایتم دونست اشاره‌ای به مباشرش کرد و گفت: با علی حرف بزن. اگه کم و کسری داره برطرف کن. میخوام این مراسم دختر خودم با عقد کنن. از هیچ خرجی هم دریغ نکن. بعدم بدون حرف از جا بلند شد و به سمت در رفت. قبل از بیرون رفتن اما رو به منی که از شدت دلهوره داشتم میلرزیدم گفت: حواست باشه دختر جون. حاج مظفر کم کسی نیست. بخت بهت رو کرده که این مرد چشمش تو رو گرفته. نمیخوام ما رو سرشکسته کنی با رفتارات. بی اختیار چشم گفتم و سرمو تا آخرین حد پایین انداختم. خان که از نشیمن بیرون رفت ننه سری با سینی چای دوید جلوشون. کجا تشریف میبرید خان؟ چای آورده بودم. از لای در که باز مونده بود نگاهی به بیرون انداختم. خان چای داغ رو یه نفس سر کشید و گفت: حواست به دخترت باشه. نعیم خانوم خودش میاد شخصا به امور رسیدگی میکنه. اما میخوام تو هم حواست باشه دخترت کاری نکنه که من شرمنده بشم. این مرد واسه من خیلی مهم و ارزشمنده. اگه با یه دختر از ده من ازدواج کنه میتونه از شاه برای ما امتیازای فراوانی بگیره.
پس کاری نکنید که این فرصت از دست بره. ننه با ذوق و شوق گفت: خیالتون راحت باشه خان. محجبین من دختر آروم و گوش به حرفیه. خودشم راضیه به این وصلت. والا باید عقلش کم باشه که لگد به همچین بختی بزنه. خان سری تکون داد و بی خداحافظی بیرون رفت. با رفتنش ننه هیجان زده وارد نشیمن شد. چای دوم که دست نخورده بود و از توی سینی برداشت و گفت: قلبم داره از سینم بیرون میزنه محجبین. این حاج مظفر انگار آدم خیلی مهمیه. وگرنه خان یه کار پا نمیشد بیاد اینجا واسه وساطت. تازه خودش گفت حاج مظفر قول داده بعد از این عقد مشکل زمینای بالاده رو هم حل کنه. الان دیگه بحث آقا تو برادرات نیست محجبین. بحث سر مردم این روستاست. اگه تو زن این مرد بشی زندگی همه از این رو به اون رو میشه. میفهمی چی میگم؟ با صورتی خیس ازش نالیدم. دلم راضی نمیشه ننه. نمیشه. ننه از سر محبت وارد شد. بوسه‌ای به گونه‌ام زد و گفت: تو که هنوز ندیدیش دردت به سرم. این بنده خدا 1-2 روز دیگه میاد. ببینش باهاش حرف بزن. به خدا که یه بار باهاش هم کلام بشی دلت هم راضی میشه. مگه آدمی از این زندگی چی میخواد؟ جز رفاه و آرامش. خب این مرد جفتشو برات فراهم میکنه. چشم ببند رو سن و سال بالاش. اصلا به قول بهروز همون بهتر که سنش بالاست. 4 صباح دیگه که سرشو گذاشت زمین تو میمونی و ثروت کلون این مرد. عقل تو به کار بنداز دختر. زندگی که همش بچه بازی و ناز و ادا نیست. این وسط سر نگیره زندگی همه خراب میشه. دستمو دور زانوم حلقه کردم و سکوت کردم. اصلا نمیدونستم کار درست و غلط چیه. هرچند دیگه تو اون شرایط نگفتن تقریبا غیر ممکن بود. آقا جون وقتی فهمید خان به خونمون اومده چشماش از تعجب گرد شد و گفت: ای زنی که یه نادون، چرا به من خبر ندادی؟ نباید خبر بفرستی که خان منت سر ما گذاشته و اومده خونمون؟ ننه قرولند کنان گفت: چیو خبر بدم مرد؟ رفتن و اومدنش همش 5 دقیقه هم نشد. اومد حرفشو زد و رفت. آقا جون با شوق دستاشو به هم کشید و گفت: بخت بدجور به هم رو کرده. ته آرزوی من این بود که یکی از دختران بشه عروس فک و فامیل خان. تازه فک و فامیلای دورش. اما الان چی؟ این دختر قراره زن مردی بشه که باقر خان جلوش خم و راست میشه. دیگه تا تهشو بخون زن. اون روزا جز من همه بابت موقعیت پیش اومده خوشحال بودن. ننه داشت تو خیالش از زندگی تو شهر میگفت. از داشتن خدم و حشم، از کرما و عطرای خارجی، از موهای رنگ کرده زنای شهری و فرنگی. اینا رو میگفت تا قند تو دل من آب کنه و الحقم که موفق شده بود. کم کم محو تعریفای ننه از شهر شدم. با خودم گفتم قسمت و تقدیر تو امین محجبی. نمیشه که با تقدیر جنگید. واسه همین بود که وقتی ننه گفت آقا مظفر خبر فرستاده که میخواد واسه خواستگاری رسمی بیاد، دیگه نگفتم. ننه هم وقتی دید من راضی شدم، گل از گلش شکفت. میرفت و میومد و از خوبیای ندیده آقا مظفر میگفت. منم سن و سال آنچنانی نداشتم و حرف ننه واسم سند بود. واسه همین هر چی میگفت و قبول میکردم. یادم آخر هفته بود که دم ظهر در خونه رو زدن. تشری به بهرام که داشت با گل و سنگ ته حیاط چیزی درست میکرد زدم تا بره در رو باز کنه. کمی بعد صدای بهرام به گوشم رسید که میگفت: ننه بیا این پیرمرد پول داره اومده. اخ میکردم و از جا بلند شدم. ننه دم پاییشو برداشت و ضربه محکمی به بازوی بهرام زد و با حرص گفت: پیرمرد آقاته که دستش به دهنش نمیرسه. مردی که پول داشته باشه 100 سالش هم باشه باز جوونه. اینو گفت و هر زده رفت استقبال. آقا مظفر اومده بود با یه خروار خلعتی. از پارچه و کفش و لباس بگیر تا قند و نبات و آجیل و نخود چکیش میش. انگار فکر همه جا رو کرده بود. از با خان و خانواده‌اش اومده بود تا دهن ما رو ببنده. باقر خان جلوتر از همه وارد حیاط شد. ننه هل زده از دیدن اون همه مهمون بهرامو فرستاد تا به آقامو بهروز خبر بده زودتر برگردن خونه. خودش هم اشاره‌ای به من کرد تا جلو برم و سلام کنم. باقر خان با هر دو زنش اومده بود. زن اولش طلا خاتون بود که تقریبا هم سن و سال ننه بود. ننه میگفت بچه که بودیم با هم میرفتیم مکتب خونه. اما توی نگاه انگار 10 سالی از ننه جوان‌تر بود. ننه میگفت همش به خاطر آسایش و آرامشیه که تو خونه خان داشته. خاله سکینه هم میگفت کدوم آسایش و آرامش. زن بیچاره 2 تا پسر زایید که ته شوهرش بره سرش زن بگیره. اونم چی؟ یه زن شوهر مرده از رگت. چه خفتی بالاتر از این. اما ننه معتقد بود که اگه پول داشته باشی آرامش هم داری و دیگه استغفرالله خود خدا هم نمیتونه آرامش تو به هم بزنه. زن دومش هم نعیم خاتون بود که از رعیت بود.
زن شوهر مرده‌ای که یه پسر از شوهر اولش داشت و بعد از عقدش با باقرخان صدق سر قدرت و نفوذ شوهرش تونسته بود بچه‌شو از شوهر اولش بگیره و تو امارت اربابی بزرگش کنه. هرچند اونطور که شنیده بودیم بعدها که بزرگتر شده بود، زن اول خان با کلی بحث و بهونه این که من دختر جوان تو خونه دارم و این پسر چشم بد به دخترای من داره، پسر نعیم خاتونو از امارت بیرون کرد و خانم براش یه خونه سوا گرفت تا نعیم خاتونش غمی به دلش نداشته باشه. بعد از خان بد و زنش چشمم به حاج مظفر افتاد. ننه میگفت اصرار داره حاجی صداش کنن، چون به قول خودش 2 بار حج رفته. اون موقع ها حج رفتن کار راحتی نبود و هر کسی نمیتونه سختی سفر رو تحمل کنه. واسه همین رو هر کسی اسم حاجی نمیذاشتن. حاج مظفر با کت و شلوار کرم رنگ و موهای اصلاح کرده و مرتب و یه دسته گل جلو میستاد و خیره شد بهم. از نگاه خیرش معذب شدم و سرمو پایین انداختم. آخ که نگم از اون حالم که دیدن چروک دست و صورتش چقدر حالمو بد کرده بود. اما چاره‌ای نداشتم. حاج مظفر دسته گلی که دستش بود و اصلا توی روستا باب نبود که کسی واسه کسی دسته گل ببره رو سمتم گرفت و زمزمه کرد این گل تقدیم به مهجبین قشنگم. با اکراه و ضربه‌ای که ننه به بازوم کوبید دست دراز کردم و اونو ازش گرفتم. ننه هیجان زده همه را به نشیمن خونه دعوت کرد. پشت سر حاج مظفر چند مرد جوان سینیای خلطی رو وسط حیاط گذاشتن و موزی از دست حاج مظفر گرفتن و بیرون رفتن. ننه اما مدام هرس و جوش می‌خورد که نشیمن کوچیک خونه ما مناسب پذیرایی از همچین مهمونای مهمی نیست و میگفت اگه میدونستم امروز میان 4 تیکه ظرف از زنداییت قرض میگرفتم تا بتونیم آبرومندانه پذیرایی کنیم. وسط خور زدنای ننه بود که سر و کله آقامو بهروز پیدا شد. ننه برزو رو فرستاده بود تا پیش مهمونا بشینه و خودش داشت قصه میخورد که واسه پذیرایی از خان چی ببره که لایق خان و اهل و عیالش باشه. آقام به محض ورود همراه بهروز به سمت نشیمن رفتن. با رفتنشون تکیه دادم به دیوار و کنج مطبخ نشستم و گفتم ننه این حاج مظفر سنش خیلی بالاست، از آقام هم کلی بزرگتره. ننه نذاش ادامه بدم و تشری بهم زد. 100 بار اینو گفتی مهجبین، 100 بارم جوابتو دادم که والا بلا سن مهم نیست. این مرد کوه تجربه است، سن و سالی ازش گذشته، میدونه چطور رفتار کنه تا اخ به صورت زنش نشینه. یالا پاشو به جای حرفای بیخود زدن سینی چای رو بردار بریم تو. هول زده گفتم من چرا بیام؟ رخت و لباس درستی تنم نیست ننه، به خدا خجالت میکشم. ننه نگاهی به لباسم انداخت. یه بلوز بلند قهوه‌ای رنگ تنم بود که 2-3 جایش لکه داشت و کمی هم زدگی. دامنی که پام بودم وضعیت بهتری نداشت. ننه با اکراه گفت عیب نداره ننه، تو رو با همین لباس دیده دیگه، پاشو بریم که دیره. به اجبار پشت ننه را افتادم و رفتیم سمت نشیمن. اونقدر دستام میلرزید که ننه ترسید چاییا رو بریزم رو خانوادش. واسه همین بهروز رو صدا زد تا سینی رو ازم بگیره و خودش دستمو گرفت و نشون کنار خودش. زن اول خان که ما رو در حد هم کلام شدن نمیدید، جوری نشسته بود و خودشو باد میزد و مدام اخ و پیف میکرد که به قول مهسا انگار زن پادشاه ایران بود. اما نعیم خاتون زن بیشیل بیله‌ای بود. مهربون بود و آوازه دست به خیر بودنش همه جا پیچیده بود. واسه همین به محض دیدن من با شوق لبخندی زد و گفت ماشاءالله به این همه قشنگی و خانومی. دلم میخواست دختری که دل حاجی رو برده ببینم. چند سالته دختر جون؟ اسمت چی بود؟ مهجبین. ننه فشاری به بازوم آورد که یعنی جواب بده. آروم گفتم 14 سالمه خانم. اسمم مهجبینه. نعیم خاتون ابروی بالا انداخت و گفت چه اسم قشنگ و برازنده‌ای. بعدم رو کرد به حاج مظفر و گفت حاجی خوبه که زود دست به کار شدی. من اگه این دختر رو زودتر میدیدم میگرفتمش واسه پسر خودم. حج با حیا از چشماش میریزه. ماشاءالله بهش. ننه با شوق تشکری کرد. وزیر لب رو به برزو طوری که فقط به زور منی که کنارش بودم میشنیدم گفت برو به اون مهسای ذلیل مرده هم بگو بیاد، بلکه بخت اونم امروز وا شد. برزو سری رفت و مهسا رو با خودش آورد. ننه آستین مهسا رو گرفت و رو به نعیم خاتون گفت اینم دختر دیگه خانم، کنیز شماست، اسمش مهساه. نعیم خانم نیم نگاهی به مهسا انداخت و انگاری که پسندش نشد مشغول خوردن چای شد. باقر خان از سکوت جمع استفاده کرد و بعد از صاف کردن گلوش رو با آقام گفت من به حاجی گفتم بهتر مجلس خونه ما گرفته بشه. منتها حاج مظفر گفت حرفای اولیه رو اینجا بزنیم، عقد باشه واسه خونه ما.
حاج مظفر اختیار همه چی رو سپرده به من. دیگه دختر و پسر از خودمونن. هر گلی بزنیم به سر خودمون زدیم. اگه موافق باشید مهریه و شیربها رو مشخص کنیم. عقدم باشه واسه آخر هفته بعد. کارای عقد و مراسماتش هم به عهده نعیم خاتونه. 1-2 ماهی عقد بمونن، بعد حاج مظفر بیاد دست زنش رو بگیره و ببره. این 1-2 ماه هم فقط واسه اینه که حاجی میخواد دستی به سر و گوش خونش بکشه. به قولی زن نو و خون زندگی نو. حاج مظفر گلویی صاف کرد و گفت خودتون بهتر میدونید. من 3 سال قبل توی حادثه تصادف زن و پسرامو از دست دادم. انقدر این غم برام سنگین بود که 1 سال تموم تارک دنیا شدم. بعد از اون کم کم خودم رو جمع و جور کردم و تصمیم گرفتم اموالمو بفروشم و از ایران برم. خواهر کوچیک‌ترم هم سالهای زیادیه که فرنگه. میخواستم برم پیشش تا تنها نباشم. اما خواست خدا بود که بیام اینجا و مهجبین رو ببینم. از شما چه پنهون با دیدنش حس کردم یه جوون 20 سالم که واسه اولین بار عاشق شدم. خونه من پر از خاطرات همسر و بچه‌هامه. دوست ندارم مهجبین رو به همچین خونه‌ای ببرم. واسه همین سپردم کل خونه رو مجدد دکور کنن. وسایل جدید خریده بشه و همه چیز واسه نو عروسم آماده بشه. برای سری امورم حتما خودم باید شخصا برگردم شهر. وگرنه به والله قسم که دلشو ندارم بعد از عقد عروسمو تنها بذارم. حالم داشت به هم میخورد از حرفاش. جوری عروسم میکرد انگار واقعا جوون 20 ساله بود. اصلا چطور روش میشد جلوی آقام خان اینطور با وقاحت حرف بزنه؟ آقام اما برخلاف انتظارم اصلا از این حرفا ناراحت نشده بود. تازه با هیجانی که نمیتونست مانع نمایشش بشه گفت هر جور صلاح میدونی حاجی. دختر من کنیز شماست. هرچی شما بگید ما بی حرف پس و پیش قبول داریم. این بار به جای حاجی خان گلویی صاف کرد و گفت روز اولم گفتم علی دختر الان عین دختر منه. پس مهریش هم عین دخترامه. شیربهاش هم همینجور. حاجی شیربها رو الان میده تا دستتون تنگ نباشه. مهریه رو هم بنا به خواست خودش سر عقد میده تا دینی به گردنش نمونه. جهازم نمیخواد. دخترت با لباس تنش از این خونه میره. ننه که از شوق شنیدن این حرفا تو پوست خودش نمیگنجید، سری رفت و از شیرینیایی که حاجی آورده برداشت و آورد تو نشیمن و گرفت جلوی خانه حاجی و با خوشحالی گفت بفرمایید دهنتون رو شیرین کنید. با این حرف مادرم یهو چشمم افتاد به طلا خاتون که رو ترش کرد و آهسته گفت حالم داره از این بوی ناب هم میخوره. زودتر تمومش کنید بریم. خان به حساب حرف زن اول شیرینی خورده نخورده از جا بلند شد. پشت سرش همه بلند شدن و خداحافظی گرمی کردن و بیرون رفتن. حاجی اما قبل از بیرون رفتن جلوم وایستاد و نگاهی به سر تا پام انداخت و با لذت گفت سر تا پای این دختر رو طلا میگیرم. زندگی واسش بسازم که عالم و آدم حسرتشو بخورن. اشک توی چشمم جمع شد و سرمو پایین انداختم. قلبم تون تون میزد و از شدت غصه دلم میخواست بلند بلند گریه کنم. حاجی مکسی کرد و رو به آقام گفت اجازه میدید من با دختر خانم چند دقیقه صحبت کنم؟ آقام نگران نگاهی به من انداخت. اما قبل از اینکه بخواد حرفی بزنه خانم اومد جلوتر و گفت پس حاجی من و خانوما برمیگردیم امارت، یا اگرم میدونی کار طول نمیکشه منتظر بمونیم. حاجی همونطور که نگاه خیرش به من بود دستی تکون داد و گفت شما برید خان، خودم میام. بعد از رفتنشون نگاهش خیره موند روی آقام. آقام نگاهی به من و چشمای خیس از اشکم انداخت و گفت مشکلی پیش اومده حاجی؟ البته که اجازه ما هم دست شماست. حاج مظفر سری بالا انداخت و گفت نه چه مشکلی؟ فقط میخواستم تنهایی با نامزدم 2 کلوم حرف بزنم. اون زمانا اصلا مرسوم نبود که دختر و پسر قبل از عقد و محرم شدن با هم تنهایی صحبت کنن. اما حاجی از آقام میخواست ما رو تنها بذاره تا با هم حرف بزنیم. آقام دست میکرد و معلوم بود که انگار زیادم خوشایندش نیست این مسئله. حاجی اوضاع رو که اینطور دید دست کرد از توی جیب کتش یه دسته اسکناس در آورد و گرفت جلوی آقام. انگار رگ خواب آقا جون دستش بود. آقام چشمش که به پول افتاد از خوشی چشماش برق زد و گفت عجله‌ای نبود حاجی. حاجی سری تکون داد. این یه بخشی از شیربهاست. بقیه‌اش رو هم از طریق خان واسط میفرستم. فقط میخوام چند دقیقه‌ای با نامزدم تنها باشم. کسی هم مزاحمم نشه. آقام دستی به صورتش کشید و نیم نگاهی به من انداخت. از شدت شرم دلم میخواست بمیرم. حاجی کمی به آقا جون نزدیک شد و چیزی تو گوشش زمزمه کرد. آقا جون بعد از اون صحبت‌های در گوشی حاجی کمی این دست اون دست کرد. با چشمای اشکی نگاش کردم بلکه دلش به رحم بیاد و
اجازه نده من با این مرد تو اتاق تنها بمونم. اما آقا جون فقط نگاهش به اسکناسای نوع تو دستش بود. انگار ارزش اون اسکناسا کورش کرده بود و اصلا حال روز دخترش رو نمیدید. که بدون اینکه نگام کنه گفت مشکلی نیست حاجی. 2 کلو میخواید حرف بزنید دیگه. راحت باشید. باورم نمیشد که آقام اینقدر راحت اجازه داده باشه من با این مرد تنها تو اتاق بمونم. چون این مسئله اصلا اون زمانا باب نبود. اما خب انگار اون همه پول آقامو حسابی کور کرده بود. آقام که رفت و در نشیمن که بسته شد لرز افتاد به جونم. یخ کرده بودم و تمام بدنم میلرزید. اشکم بی اختیار کل صورتمو خیس کرده بود. حاجی چرخی دورم زد و گفت چرا میلرزی دختر جون؟ از من میترسی؟ تو خودم جمع شدم و سعی کردم جلوی گریه کردنمو بگیرم. حاج مظفر دستی به بازوم کشید که تمام تنم مورمور شد. بعدم چونمو گرفت و مجبورم کرد سرمو بالا بگیرم. مدام لبمو از داخل گاز میگرفتم تا گریم شدت نگیره. فشاری به بازوم آورد و بی مقدمه گفت لباستو بزن بالا ببینم. وحشت زده نگاش کردم. چقدر این مرد فقیه بود. از آقام اجازه گرفته بود 2 کلوم با هم حرف بزنه. حالا ازم میخواست لباسمو بکشم بالا. مکسمو که دید اخمی کرد و گفت دیالا. به سختی آب دهنمو قورت دادم و نالیدم. چرا؟ نیشخنده کریهی زد و گفت از قدیم گفتن یه نظر حلاله. منم میخوام زنی که قرار عقدش کنم و کلی پول بالاش بدم و یه نظر ببینم. ایرادی داره؟ با گریه خواستم از نشیمن بیرون برم که دستشو سد راهم کرد و با ملایمت گفت میخوام زنم بشی محجبی. میخوام دنیا رو به پات بریزم. با شاه و ملکه هم نشینت کنم. زندگی واسط بسازم که تو خواب و رویا هم ندیدی. اما قبل عقد باید یه نظر ببینمت. اصلا اگه میخوای جلوی خودت از آقات اجازه میگیرم. اون وقت میبینی که حتی آقاتم بهم اجازه این کارو میده. با وحشت چسبیدم به دیوار و صدای گرگم بالا رفت. کاش میشد فرار کنم. برم جایی که چشمم به هیچ کسی نیفته. حاجی نزدیکم شد. نگم از حس و حال اون لحظه‌ام که حس کسی رو داشتم که داشتم بهش دست درازی میکردن. حالم بد بود و احساس میکردم مغزم از کار افتاده و نمیدونستم باید چی کار کنم. فاصله ی حاجی با من قد یه نفس شده بود و اصلا به تقلاها و گریه های من هیچ توجهی نداشت. 2 دستمو گرفته بود و میخواست لباسمو کنار بزنه که یهو بی اراده شروع کردم به داد زدن. داداش بهروز تو رو خدا به دادم برس. میدونستم آقام برق اون اسکناسا کورش کرده و هیچ کاری واسم نمیکنه. واسه همین ناخودآگاه داداشمو صدا زده بودم. هنوز حرف از دهنم در نرفته بود که در با شدت باز شد و چشمم به چشمای قرمز بهروز افتاد. نفس میزد و دستشو مشت کرده بود. معلوم بود اصلا از این که من با اون مرد توی اون اتاق تنها بودم حال و روز خوبی نداشته. آقا و ننه هم سری جلو اومدن تا بهروزو بیرون ببرن. باورم نمیشد. آقام چطور انقدر بی غیرت شده بود. بهروز اما دست آقا رو پس زد و رو به حاجی گفت والا من نمیفهمم چه معنی میده زن و مردی که هنوز به هم محرم نشدن توی اتاق دربسته تنها بمونن. کار شما تموم نشد حاجی. چه بلایی سر خواهرم می آوردید که داد میزد. حاجی حق به جانب و با غرولند گفت خواهرت چموشه. من زن چموش نمیخوام. میخواستم 2 کلوم باهاش حرف بزنم چه قشقرقی به پا کرد. ننه سری جلو اومد و با دلجویی گفت شما ببخشید حاجی. از شرم و حیاشه. بچم خجالت میکشه. آخه دختر من آفتاب مهتاب ندیده است. تا حالا با هیچ نامحرمی هم کلوم نشده. معلومه که هول میکنه. شما به دل نگیر. به خدا که از خجالتشه. حاجی اما انگار با حرفای ننه عصبانیتش فروکش کرده بود. بهروزم اشاره‌ای به من کرد تا از اونجا بیرون برم. اونقدر ضعف داشتم اما کنایه بلند شدن نداشتم. اما برای فرار از اونجا از تمام توانم استفاده کردم و به سرعت بیرون رفتم. وارد حیاط که شدم حس کردم زمین و زمان داره دور سرم میچرخه. مهسا که حال و روزمو دید سری به سمتم اومد. زیر بازومو گرفت و منو کشون به سمت اتاق برد. در اتاقو که بس فرو رفتم تو بغلش و زدم زیر گریه. مهسا با غصه موهامو نوازش کرد و گفت چی شده آبجی؟ فقط یه صحبت ساده مگه نبود؟ چه اتفاقی افتاد تو اون اتاق؟ در حالی که تو بغلش گریه می‌کردم ماجرا رو واسش توضیح دادم. مهسا وحشت زده گفت باورم نمیشه. مردک پاش لب گوره. ببین چه کارا میکنه. به خدا محجبی. بهروزو باید میدیدی. از اینکه شما 2 تو اون اتاق تنها بودید اونقدر هرس خورد و این مرتی کرا فوش داد که نگو. چند بارم اومد در اتاقو باز کنه
اما آقا نذاشت. میگفت میخواد 2 کلمه با نامزدش حرف بزنه. هرچی هم داداش بهروز میگفت اینا هنوز به هم محرم نشدن و درست نیست، آقا قبول نمیکرد. اصلا موندم آقا چرا راضی شد. به خدا که بهروز داشت خفه میشد. تازه نمیدونست که مردک پس فطرت چه غلطی میخواسته بکنه. تهش هم صداتو که شنید دیگه طاقت نیورد. چسبیدم به مهسا و نالیدم. به خاطر پول مهسا. آقامون به خاطر پول اجازه داد من با اون مردک تو اون اتاق تنها باشم. به خدا من خودمو از بین میبرم مهسا. خودمو از بین میبرم اما زنش نمیشم. حالا ببین. مهسا آروم بوسه‌ای به سرم زد و سکوت کرد. اما حال روز اونم بهتر از من نبود. چند دقیقه طول کشید تا آقا و ننه بالاخره تونستن با خفت و خاری دل حاجی رو به دست بیارن. حاجی که رفت ننه با توپ پر اومد سراغم. جلوم نشست و با حرص گفت احمقی محجبین. هنوز نفهمیدی این مرد میتونه چطور زندگی همه رو زیر و رو کنه؟ با اعتراض گفتم چطور ننه؟ چطور میتونه زیر و رو کنه؟ شما میدونی تو اون اتاق میخواست چه بلایی سر من بیاره؟ کم مونده بود لباسمو از تنم بکنه ننه. چی میگی ننه؟ شما اصلا میدونی تو اون اتاق چه اتفاقی داشت میافتاد که من داد زدم؟ چرا خودتون رو زدید به اون رو؟ اگه میخواست فقط 2 کلمه حرف بزنه که من داد نمیزدم. مردک عوضی هی میگفت من پول بالا دادم. مگه اینجا از اون خونه هاست که پول بده و دختر بگیره؟ ننه که خوب میدونستم فهمیده چی میگم اما خودش رو زد به اون را و نگاه تندی به هم انداخت و گفت زبون بده هم بگیر. تا اینجاش هم اگه آقات نیومده سیاه و کبودت کنه صدق سر بهروزه که جلوشو گرفته. بعدم تو قرار زنش بشی. میخواسته زنش رو ببینه. گناه که نکرده. باورم نمیشد این حرفا رو ننه‌ای بزنه که حتی اجازه نمیداد مچ دست ما رو نامحرم ببینه. اگه تار موی از زیر 4 قدمون بیرون میزد چنان تشری میزد که موهاتون رو جمع کنید و میگفت اینا میشن تناب و فردای قیامت بسته میشن به دست و پات که اون سرش ناپیدا. حالا همچین آدمی اینقدر راحت از این کار زشت حاجی گذشته بود. ناامید از ننه و آقام با غصه تو خودم جمع شدم. پیرمرد هوسران چنانی خودشو بابت پول و ثروتی که داشت و پولی که کف دست آقام گذاشته بود حق به جانب میدونست که علنا تو خونه ی آقام جایی که پشت اون در بسته آقام و برادرم ایستاده بودن میخواست لباس از تنم در بیاره تا به قول خودش یه نظر منو ببینه. اصلا چی با خودش فکر کرده بود من چه جور دختریم که اجازه بدم همچین بلایی سرم بیاره. متاسفانه بحث کردم با ننه هم هیچ فایده ای نداشت. پول چشم جفتشون رو کور کرده بود. به قول مهسا ننه و آقا تو عمرشون اون همه پولو یه جا ندیده بودن. واسه همین هول کرده بودن و حتی اگه حاجی میگفت جفت دختر رو میخوام نه نمیگفتن. از فردای اون روز طبق دستور حاجی مدرسه رفتن من قدغن شد. میگفت خوش ندارم نامزدم تو این ده بره مدرسه. عروسی که کردیم میریم تهرون، اونجا واسش معلم سرخونه میگیرم تا دیپلمش رو بگیره میتونه درس بخونه. مخالفت منم فایده ای نداشت. اونقدر گریه کردم و التماس کردم که لااقل بذارن یه بار دیگه برم مدرسه تا با خانم معلمم خداحافظی کنم، اما فایده ای نداشت. ننه میگفت شوهر خدای روی زمینه. حرفش حجته و نباید رو حرفش حرف زد. حالا هزاری هم میگفتم این مرد هنوز شوهر من نشده، مگه به گوش کسی میرفت؟ ننه سرخوش از پولی که از حاجی گرفته بود رفته بود از مغازه لب جاده یه عالمه ظرف و ظروف خریده بود. میگفت فردا روز یهو دوباره خانه حاجی میام واسه قرار مدار عقد. زشته یه ظرف درست سرمون تو خونه نداشته باشیم. اما من خوب میدونستم که دروغ میگفت. ننه بیشتر به فکر خودش بود. دلش آفتاب لگن و قابلمه یه مسی میخواست. دلش سینیای بزرگ و استکانای بلور کمرباریک میخواست. دلش میخواست به عالم آدم نشون بده داره صاحب یه داماد پولدار میشه. مدام خاله ها و زندایی‌ها و همینطور عمه‌ها و زنموهامو دعوت میکرد و خلعتیای منو به رخشون میکشید. میگفت زنمو دلش خوش دختر شوهر داده. سر خلعتی آوردن، خانواده یه پسر دعوا رو انداختن که ما فقط رسم داریم واسه خلعتی یه کله قند ببریم و یه دست لباس. حالا زنموت اینا رو میبینه و چشمش در میاد. خلاصه تنها چیزی که اون روزا واسه ننه و آقا مهم بود فقط پول بود. پولی که به قول آقام میگفت اگه روی مرده هم بذاری زندش میکنه. حاجی هنوز منو عقد نکرده بود، اما وضعیت زندگی ما رو عوض کرده بود. داشتن یه قالب پنیر تو وعده صبونه واسه مایی که 7 روز هفته و 30 روز ماه صبونمون فقط نون و چایی بود خیلی حرف بود. تازه ننه دست و دلبازی به خرج میداد و کنار قالب پنیری که از شدت شوق مدام نگاش میکرد
گاهی 2 نیمرو یا 2 تخم مرغ آبپزم میذاشت و مدام تاکید میکرد که ما اینا رو صدقه سر حاجی داریم و من خوب میدونستم اینا رو میگه تا من فکر نگفتم به حاجی رو از سرم بیرون کنم. مدام از دستای پینه بسته بهروز و کمر آسیب دیده آقام میگفت تا دل منو به رحم بیاره. یادم 2 روز بعد از اون ماجرا بود و من با قصه تو حیاط نشسته بودم و داشتم کتابمو ورق میزدم که در خونه رو زدن. دستی به 4 قدم کشیدم و به سمت در رفتم. در رو که باز کردم چشمم به مرد جوون قد بلندی افتاد. لاغرندام بود با صورتی استخونی و بینی بلند و چشم و ابرویی مشکی. منو که دید واسه چند لحظه بدون حرف خیره شد بهم. سنگینی نگاهش اما باعث شد از شرم سرمو پایین بندازم. سرمو که پایین انداختم انگار تازه به خودش اومد. گلویی صاف کرد و قدمی به عقب برداشت و گفت ببخشید، من پسر نعیم خاتونم. ننم منو فرستاده تا زن آقا علی و همینطور دختر بزرگشو ببرم امارت. ظاهرا خیاط خبر کردن و گفتن این 2 نفر باید باشن. سری تکون دادم و آهسته گفتم چشم، اجازه بدید ننمو صدا بزنم تا چند دقیقه دیگه میای. با حیرت گفت یعنی تو قرار زن حاجی بشی؟ محجبینی که میگن تویی؟ با بغض سری تکون دادم. پوزخندی زد و بی پروا گفت توف شرف نداشتش. مردک سر پیری یاد مرکه گیری افتاده. تو که جای نوشی. آهی کشیدم و بی حرف برگشتم تو حیاط. با خودم گفتم حالا یه چیزی میگم به گوش حاجی میرسه و شر میفته گردنم. رفتم سمت مطبخ و ننه رو خبر کردم و تندی هر دو حاضر شدیم و رفتیم دم در. خیال میکردم با گاری قراره بریم امارت، چون امارت خان از ده کمی فاصله داشت و نزدیک کوه بود، توی جای خوش آب و هوا و پردار و درخت. پشت امارتش هم یه باغ بزرگ بود که تا چشم کار میکرد درخت سیب و انجیر و هلو بود. اما برخلاف انتظارم پسر نعیم خاتون با ماشین اومده بود دنبالمون. سوار که شدیم آینه رو جوری تنظیم کرد تا صورت من مشخص باشه. از این کارش معذب شدم، اما سرمو انداختم پایین و توجهی نکردم. ننه اما از سر شوق وقتی سوار ماشین شد دستی به صندلیای چرمش کشید و گفت شما چرا زحمت کشیدید؟ خبر میفرستادید خودمون میومدیم. مرد جوان پوزخندی زد. این ماشینو حاجی سپرده دست من. تأکید کرده نمیخوام نامزدم سوار گاری بشه یا پیاده بیاد. وگرنه مشرحمان با گاری میومد دنبالتون. اما خب تو امارت خان هر کسی تصدیق رانندگی نداره. واسه همین از من کمک خواستن. ننه با شوق نگاهی به هم انداخت که یعنی ببین چه عزت و احترامی بهت میذارن. ولی واسه من این چیزا اصلا مهم نبود. حتی اگه با درشکه طلا هم میومدن دنبالم، من دلم خوش نبود. چند دقیقه بعد ماشین جلوی در عمارت ایستاد. تا اون روز فقط 1-2 بار گذرم به اون عمارت بزرگ 2 طبقه افتاده بود. اونم داخلش نه. فقط از دور تماشاش کرده بودم. خان حسابی به سر و وضع عمارتش رسیده بود. در ورودی به شکل دروازه بزرگی بود. و به محض رسیدنمون مرد مسنی در دروازه رو باز کرد و ماشین وارد حیاط بزرگ خونه شد. مرد جوون که هنوز اسمش رو نمیدونستم ماشین رو نگه داشت و قبل از پیاده شدن رو به ننه گفت واقعا میخوای دخترتون رو به عقد حاجی در بیارید؟ ننه اخ میکرد. حاجی دیگه داماد من جوون. ما هم اومدیم واسه تدارک مراسم عقد. اینو گفت و از ماشین پیاده شد. خواستم پشت سرش پیاده شم که مرد جوون گفت حیف تو واسه این پیری. تا دیر نشده یه کاری بکن دختر جون. عقد که بشی دیگه کاری از دستت ساخته نیستا. نم اش توی چشمم نشست و سری گفتم نمیتونم. کاری از دستم ساخته نیست. و قبل از اینکه ننه بفهمه دارم با اون جوون حرف میزنم از ماشین پیاده شدم. نعیم خاتون با روی خوش به استقبالمون اومد. زیر چشمی نگاهی به مرد جوون انداختم. در حالی که کنار ماشین ایستاده بود داشت خیره نگاه میکرد و اهمیتی به نگاه تند ننه نمیداد. نعیم خاتون اشاره‌ای بهمون کرد و گفت خوش اومدید. تشریف بیارید نشیمن پایین. خیاط اومده واسه دوخت لباس. مشاطه هم اومده یه نگاهی به صورت محجب اینجا بندازه. بعدم خودش نزدیک مرد جوان شد و همونطور که داشت یقه پیراهنش رو با دست مرتب میکرد گفت الهی قربون قد و بالات برم ننه. دست درد نکنه. تو دیگه برو. کاری بود خبرت میدم. در حالی که سرم پایین بود اما سنگینی نگاهش رو حس میکردم. قلبم تون تون میزد و با خودم فکر میکردم که اگه حاجی منو ندیده بود شاید واقعا نعیمه منو واسه پسرش میپسندید. مرد جوان با شی'i گفت و بدون ماشین از عمارت زد بیرون. با رفتنش نعیم خاتون دست دور کمر من انداخت و راهنماییم کرد سمت نشیمن و همزمان گفت
خیلی وقته که تو عمارت اربابی جشن و سرور نداشتیم. انشاءالله این مراسم به خوبی و خوشی برگزار بشه. خدا رو چه دیدی؟ شاید بچه منم یکی رو دید و پسندید و از این وضعیت در اومد. پشت سرش وارد نشیمن بزرگ خونه شدیم. با دیدن اون همه خیاط اونجا چشمم داشت از حدقه بیرون میزد. 3 خیاط آورده بودن که چرخاشونا هم با خودشون آورده بودن تو نشیمن و کلی پارچه هم روی هم اونجا تلمبار شده بود. با دستور نعیم خاتون خیاط جوانتر مشغول گرفتن اندازه های من شد. مدام زیر چشمم نگام میکرد و کارش که تموم شد ابروی بالا انداخت و گفت عجب شانسی داری تو دختر. کی فکرشو میکرد حاج مظفر معروف یه دختر دهاتی رو عقد کنه ببره تهرون. یه عالمه دختر دور و برش تو تهرون ریخته که آرزو دارن جای تو باشن. والا خوش به سعادتت. در ضمن من از بچگی تو عمارت حاجی کار کردم. اولش گلفتی و نوکری. اما بعد حاجی که دید استعداد دارم منو فرستاد کلاس خیاطی پیش یه خانم فرنگی. واسه همینم الان اصرار داشت من واسه عروس جدید لباس بدوزم. کار دست منو خیلی قبول داره. شاید باور نکنی. اما تموم کت و شلواراشو من خودم میدوزم. از من میشنوی بخت بهت رو کرده دختر جون. با بغض عقب رفتم. بعد جور دلم گرفته بود و هیچ کدوم از اون آدما حال و روز منو درک نمی‌کردن. همشون فقط پول و ثروت حاجی رو می‌دیدن. سرم گرم نگاه کردم به پارچه ها بود که نعیم خاتون نزدیکم شد و گفت مرجبین میای یه لحظه بریم تو اتاق من. کنجکاو نگاش کردم و گفتم طوری شده؟ لبخندی تصنعی زد و گفت هول نکن، طوری نیست. یعنی چطور بگم؟ اصلا بیا بریم تو اتاق، خودت میفهمی. دروغ چرا؟ فهمیدم چی میگه. اما خودم رو زدم به اون راه و گفتم خب بگید چی کارم دارید؟ کلافه گفت یه سری رسم و رسومات هست که حاجی هم اتفاقا به اونا خیلی پایبنده. واسه همین از من خواسته رسم و رسومو به جا بیارم. بعدم خندید و ضربه‌ای به پهلوم زد و گفت در ضمن اونجور که من متوجه شدم حاجی آتیشش حسابی تنده. حواست باشه تو عقد کار دستت نده. ماشاءالله از بس خوشگل و خانومی، خب حق داره نتونه چشم ببنده روت. حالا هم طوری نشده. یه تو که پا بیای اتاق من همه چی تموم میشه. ننه که دید من و نعیم خاتون داریم با هم صحبت میکنیم با کنجکاوی جلو اومد و گفت طوری شده خانوم. مرجبین خطایی کرده. نعیم خاتون سری تکون داد. طوری نیست حلیم خانم. رسم و رسومو به جا میارم. حاجی از من خواسته که این کارو واسش انجام بدم. ننه که اصلا ترس و وحشت من واسش مهم نبود سری قبول کرد و گفت پاشو مرجبین ننه. رسم و رسوم دیگه. باید به جا بیاریم. برو که بعد از اونم مشاطه میخواد نگاهی به صورتت بندازه. حالم داشت از اون شرایط به هم میخورد. اما مگه چاره جز چشم گفتن داشتم. با پاهای لرزون همراه نعیم خاتون از پله‌های چوبی عمارت بالا رفتم. سرم اما گیج میرفت و حس میکردم همه چیز داره دور سرم میچرخه. به سختی خودم رو به اتاقش رسوندم. انگار متوجه ترسم شد که سری لیوان آبی به دستم داد و مجبورم کرد بشینم روی تشکچه مخمل گوشه اتاق. خودش هم همونطور که داشت تو آینه سر و شکلش رو مرتب میکرد گفت هول نکن جونم. قرار نیست اتفاقی بیفته. چند لحظه ای قابل میاد نگات میکنه و منم یه نگاهی به تن و بدنت میندازم. با گریه گفتم نمیشه بدون این که نگام کنید بهشون بگید من خوبم. به خدا هیچیم نیست. رو بدنم حتی یه خالم ندارم. هیچ مشکلی هم ندارم. نفس عمیقی کشید و اومد کنارم نشست. دستورشونم انداخت و با محبت گفت نکن اینجوری با خود دختر. آدمی زاد گاهی مجبوره برای صلاح خودش و خانواده‌اش از خیلی چیزا بگذره. من حاجی رو خیلی وقته میشناسم. مرد بدی نیست. زن دوسته. مخصوصا که زن اولش رو از دست داده و قدر زن رو بهتر میدونه. باید خدا رو شکر کنی که سر هوو نمیری. به خدا هیچ چیزی بدتر از این نیست که بخوای با هوو سر کنی. داری میری تهرون دختر علی. داری امارت نشین میشی. امارتی که 10 برابر این امارته. 30-40 تا خدم و حشم واسط کار میکنن. نیمه پر لیوانو ببین دختر جون. فقط سن و سال بالاشو نبین. ثروت زیادشو ببین. این که تو تنها زنشی. یه بچه که براش بیاری، اون بچه میشه وارث ثروتی که به خواب هم نمیدیدی. دیگه چی میخوای از زندگی؟ بمونی اینجا تهش زن یه رعیت میشی که محتاج یه لقمه نونه. مردی که یه روز داره 10 روز نداره. سن و سال اونقدر هم مهم نیست. اصلا خود من 20 اندی سال از خان کوچیک‌ترم. وقتی اومد خواستگاریم من فقط 23 سالم بود.
اما اون نزدیک به 50 سالش بود. ولی خب سبک سنگین کردم، دیدم خوبیاش بهتر از بدیاشه. تازه وضعیت تو که خیلی بهتر از منه. اگه بدونی طلا خاتون تو اون سالها چقدر منو اذیت کرد، چطور منو از جگرگوشم دور کرد، به خدا هر کی جای من بود فتنه ها میکرد تو زندگیش. به هر حال من جوان‌تر بودم و روی داشتم واسه خودم. اما به خدا که هیچ وقت بدشو نگفتم، چون میخواستم زندگی کنم. زندگیم با جنگ و دعوا نمیشه که. حالا هم پاشو دختر قشنگ، کاری به کارت نداریم. با گریه دراز کشیدم. تمام جونم میلرزید. نعیم خاتون بیرون از اتاق رفت و لحظاتی بعد با یه قابله سن و سالدار وارد اتاق شد. درو بست و قابله اومد کنارم نشست. خودش هم اون برم. آخ که نگم توی اون لحظات دلم میخواست زمین دهم باز کنه و منو ببلعه. اما خب رسم بود و من نمیتونستم مخالفت کنم. کار قابله که تموم شد از جاش بلند شد و با اشاره چشم چیزی به نعیم خانم گفت. نعیم خانم خوشحال از اون شرایط اونو مرخص کرد که بره و اومد نگاهی به تن و بدنم بندازه که همون لحظه در با شدت باز شد و منی که درست جلوی در بودم قبل از نعیم خاتون چشمم به پسرش افتاد که هاج و واج داشت ما رو نگاه میکرد. جیغی از ترس کشیدم و سر خودم رو جمع جور کردم. نعیم خاتون سیلی به صورتش کوبید و گفت خدا مرگم بده. تو اینجا چی کار میکنی؟ ای خدا، حاجی بفهمه خون به پا میکنه. یالا برو بیرون. و سری رفت جلوی در و پسرشو که این مجسمه با تعجب داشت منو نگاه میکرد بیرون کرد و در رو سری بست. صدای متعجب پسرش اما به گوشم میرسید. چی کار میکردین ننه؟ نعیم خاتون با حرص گفت به تو چه؟ تو اینجا چی کار میکنی اصلا؟ 1000 بار نگفتم در نزده نیا تو. خدا منو مرگ بده. یه وقت از دهنت در نره بگی نامزده حاجی رو دیدی یا؟ مرد جوان با حرص گفت هی حاجی واسه من نکن ننه. مردک انگار ما نوکر و کلفتشیم. یه امانتی داده بود به من، گفته بود برسونم به دست شما، یادم رفته بود. برگشتم که اینو بذارم تو اتاقت. فکر می‌کردم تو نشیمن پیش خیاطا باشی. چه میدونستم اومدی تو اتاق؟ ننه، داشتیم با این دختر چیکار می‌کردی؟ نعیم خاتون با حرص گفت به تو چه ربطی داره؟ یالا برو تا کسی تو رو اینجا ندیده. طلا و دختراش بو ببرن، میرن همه چیو میذارن کف دست حاجی. برو، ده زود باش دیگه. صدای قدمای پسرش به گوشم رسید و بعدش در اتاق باز شد و نعیم خاتون وارد اتاق شد. صورت خیس ازش که منو که دید اومد جلو و کنارم نشست. بغلم گرفت و با محبت گفت ببخش عزیزکم، طوری نشده. اصلا جاییت پیدا نبود. به خدا بچم با حجب و حیاست. سر بالا نمیکنه ببینه. فقط یکم شوکه شده بود. به کسی چیزی نگی یا؟ به خدا که از امن نبود. بیجون سری تکون دادم و از جا بلند شدم. توی این چند روز چه بلاهایی که سرم نیومده بود. نعیم خاتون کیسه‌ای رو از روی تاقچه برداشت و بازش کرد. 4 تا علنگوی پهن گرفت سمتم و گفت اینم هدیه حاجی. گفت بعد از دیدنت حتما اینو بهت بدم. خواسته دل نو عروسشو به دست بیاره. اینو گفت و علنگوها رو انداخت تو دستای ظریف و باریکم. علنگوها واسم گشاد بودن. نعیم خاتون میگفت از بس لاغری همه چی به تنت زار میزنه. اما بری خونه ی حاجی اونقدر غذاهای مقوی و خوشمزه به خوردت میده که سر ماه یه پرده گوش میاد رو تنت. اون موقع این علنگوها هم اندازت میشه. اینا رو گفت و در اتاقو باز کرد و ازم خواست برگردیم تو نشیمن. اما من حس میکردم زانوم تحمل وزنمو نداره. به سختی از جا بلند شدم و از اتاق بیرون زدم. فکر این که پسر نعیم خاتون منو تو اون حال و روز دیده داشت دیوونم میکرد. نعیم خاتون جلوتر از من از پله ها پایین رفت. هنوز 3-4 پله مونده بود تا پام به زمین برسه که حس کردم جون از تنم رفت. چشمام سیاهی رفت و زانوهام سوس شد. چنگی به نرده ها زدم اما فایده ای نداشت. چشمام بسته شد و از پله های باقی مونده سقوط کردم و روی زمین افتادم. صدای جیغ نعیم خاتون و قدمای بلندی که به سمتم می اومد و میشنیدم. به سختی چشمامو باز کردم. نعیم خاتون وحشت زده اسممو صدا میزد. اما کسی اونو کنار زد و دست زیر زانوم انداخت و بغلم کرد. آخرین صحنه‌ای که دیدم چشمای نگران مردی بود که چند دقیقه قبل منو با اون حال و روز تو اون اتاق دیده بود و بعد چشمام بسته شد و از حال رفتم. اما با حس بوی تندی که تو مشامم پیچید چشم باز کردم. برای لحظه‌ای اصلا یادم نمیومد چی به سرم اومده. اما صدای زنی به گوشم رسید که میگفت خانم به هوش اومدن. نگاهی به اطراف انداختم. توی اتاق ناآشنا بودم. احتمالاً یکی از اتاقای خونه خان.
نعیم خاتون و ننه سراسیمه اومدن بالا سرم. نعیم خاتون دستی به موهای پریشونم کشید و گفت مردیم از نگرانی دختر. خوبی؟ جایی درد نمیکنه؟ مچ پام درد میکرد. اما دردش در حدی نبود که نتونم تحملش کنم. سری به نشونه نه تکون دادم و کمی آب خوردم. نعیم خاتون نگران گفت چشمت زدم به خدا. تو رو خدا به حاجی نگید چی شده ها. منم سپردم به باقی اهل خونه که دهنشون بسته باشه. اینا رو گفت و خیالش که بابت من راحت شد از جا بلند شد و من و ننه رو تو اون اتاق تنها گذاشت تا کمی استراحت کنم. اما همین که بیرون رفت ننه با حرص گفت چه مرگت محجبی؟ جلوی چشم این همه آدم قش کردی که خبر ببرم واسه حاجی و بگن دختره قشیه؟ با ناراحتی گفتم مگه دست خودم بوده ننه؟ زنی که تازه 2 روزه میشناسم نشسته کنار قابله و تمام جون منو وارسی کرده. بعد اون بود که ضعف کردم و حالم بد شد. ننه غرغر کنان گفت چه غلطا؟ مگه این همه دختر قبل از ازدواج مایه نمیشن؟ همشون قش میکنن؟ پاشو خودتو جمع کن بریم مشرط 1 ساعت منتظر توه. لابا یه دورم میخوای بعد از کار اون قش کنی. به سختی از جا بلند شدم و همراه ننه از اتاق بیرون زدم. وارد حیاط که شدم چشمم به نعیمه افتاد. جلوی پسرش ایستاده بود و تون تون باهاش حرف میزد. مشخص بود اما از چیزی عصبانیه. پسرش هم سرش پایین بود و فقط سر تکون میداد. ننه فشاری به بازوم آورد و گفت به چی زور زدی دختره یه خیره سر؟ خیال نکن حواسم نیستا. خوب میفهمم مدام زل میزنی به این پسره. همه هم دیدم وقتی بیهوش شدی چطور خودش رو انداخت وسط و بغلت کرد و برد تو اتاق قدیمی خودش. حس غریبی داشتم. انگار که بعد از ساعت‌ها تشنگی یه لیوان آب خنک خورده باشم. انگار شوقی درون وجودم زنده شده بود. ننه که منو تو اون حال دید با حرص گفت اگه پسر نعیم خاتون نبود حقشو میذاشتم کف دستش. مردک یه جوری نگران بود و سر طبیب داد میزد انگار نه انگار تو حفاش غریبه ای باهاش. نعیمه هم مدام میگفت بچم نگرانه چون حاجی محجبینو امانت سپرده بهش. انگار ما عقل نداریم. نمیدونم چطور ما رو انقدر خر فرض کرده. به سختی چشم گرفتم از مرد جوونی که از دور زیر چشمی نگاه میکرد و همراه ننه به سمت نشیمن برگشتم. ننه اما مدام زیر گوشم نصیحتم میکرد. حواستو جمع کن محجبی. این ماجرا شوخی بردار نیست. باد به گوش حاجی برسونه دست نامحرم به زنش خورده بلوا به پا میکنه. ندیدی نعیمه چطور هول کرده؟ میترسه طلا خاتون و خدمه خونه حرفی به حاجی بزنن. به فکر خودت نیستی، به فکر این بیچاره ها باش که با سر به هوایی تو به درد سر میافتن. سرسری چشمی گفتم و در حالی که کل فکرم پی اون مرد جوان بود نشستم جلوی مشرطه. اول خوب صورتمو نگاه کرد و بعد گفت بهتره فردا بریم تا صورتمو واسم اصلاح کنه. زیر لب باشه‌ای گفتم. وقتی هم گفتم اجازه بده تو خونه خودمون این کارو کنیم اخمی کرد و گفت نمیشه دختر جون. حاجی تاکید کرده خودم با دقت این کارو انجام بدم. با غصه باشه‌ای گفتم و تو دلم لعنتی به حاجی فرستادم. آخه مردم انقدر خاله زنک که انقدر تو کارای زنونه دخالت کنه. پارچه رو اون روز انتخاب کردیم و قرار شد خیاط طبق مد روز همه رو دوخت بزنه. و ما 2 روز دیگه بریم واسه پرو کردن لباسا. حسابی درگیر مراسمای عقد بودیم. فردای اون روز مشرطه اومد خونه. فهمیدم همراه پسر نعیمه اومده. انگار حاجی پول هنگفتی بهش داده بود و ماشینی در اختیارش گذاشته بود تا به امور مراسم عقد رسیدگی کنه. ما هم سری وسایل رو جمع کردیم و راهی گرمابه شدیم. اول فکر کردم قرار پیاده بریم. اما مشرطه گفت پسر نعیمه خاتون دم در منتظر ما رو برسونه. مشرطه جلو نشست و من و ننه و مهسا و 2 تا از خاله هامم به زوری خودمون رو عقب جا کردیم. پسر نعیمه خاتون که هنوز اسمشو نمیدونستم ماشین رو به حرکت در آورد و خیلی زود جلوی گرمابه از حرکت ایستاد. هوا تنه گفت 2 روز دیگه احتمالاً باید با ماشین بیام خونتون تا اگه دختر خانم خواست از این اتاق به اون اتاق بره برسونمش. از حرفش خندم گرفته بود. اما خب تنشو بی جواب گذاشتیم و به سمت گرمابه رفتیم. توی حمام مشرط تمیز کردن بدنمو خودش به عهده گرفت و حسابی کل بدنمو کیسه کشید. جوری که حس می‌کردم کل پوست بدنم داره میسوزه و اشکم سرازیر شده بود. و اونقدر تو گرمابه منو شست که آخر سر چشمم سیاهی رفت و حالم بد شد. و همون لحظه صدای زنی به گوشم رسید که گفت یه سینی آوردن گفتم واسه دختر علیه. کمی بعد سینی بزرگ مسی جلوم قرار گرفت. با دیدن خوراکیای توی سینی خاله سکینه با تعجب گفت
اینا رو کی آورده؟ شربت و گوشت کباب شده و آجیل و میوه و شیرینی به مقدار زیادی تو سینی بود. انقدر صف کرده بودم که بی توجه به اینکه کی اینا رو فرستاده دست کردم و یه لیوان شربت و شیرینی برداشتم. زنی که معلوم بود دلاک گرما بست و سینی رو آورده بود گفت اینا رو از طرف عمارت آوردن. خوش به حال دختر. انگار خیلی هواتو دارن. زن اینا رو گفت و در حالی که زیر لب حرفایی میزد که نمیدونستم چیه از همون دور شد. اما واسه من همه چی عجیب بود. نعیم خاتون میگفت حاجی رفته تهران و واسه مراسم عقد میاد. اون وقت با این وجود این همه بریز و بپاش و کادو و هدیه از کجا می اومد پس؟ همون که کردیم دوباره همگی سوار ماشین پسر نعیم خاتون شدیم و برگشتیم سمت خونه. خاله ها اما از شوق سر جاشون بند نبودن. مدام میگفتن کاش بری تهران و دست دخترای ما رو هم بگیری بلکه اونجا یه شوهر خوب گیرشون بیاد. خاله سکینه هم میگفت اصلا سراغ بگیر شاید نامزدت واسه بچه‌های ما کار سراغ داشته باشه. منم انگار کم کم قبول کرده بودم که این مرد قرار شوهرم بشه. و با خودم میگفتم اصلا سن و سالش چه اهمیتی داره وقتی اینقدر هوامو داره و دورا دور به فکرمه. از ماشین که پیاده شدیم چند قدمی به سمت در خونه رفتم که به سر نعیم خاتون صدام زد. معجبین خانوم. با تعجب برگشتم عقب. اشاره‌ای به صندلی عقب کرد و گفت وسایلتون جا مونده. ننه انقدر غرق حرف زدن با خاله هام بود و ذوق داشت که اصلا نفهمید من برگشتم سمت ماشین. منم از فرصت استفاده کردم و سری دویدم سمت ماشین و در رو باز کردم و نگاهی به داخل ماشین انداختم و گفتم اینجا که چیزی نیست. پسر نعیم خاتون برگشت سمتم و سری گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.